هنرمند با هنر مشهور گردد، کسی قدرش نداند کور گردد. هنر را از پدر جوی و به دست آر، بجو تخمی نکو هر در زمین کار. شوی رنجور ز محنت لحظه گر، تو پیران این زمان هیچ وقت نیازار. در راه هنر تو بیشتر کوش، آن آب زلال چشم را نوش. آیین خیرت را تو به دست آر، مظلوم همه جاست ورا نیازار. هنر دان چشمه زاینده باشد، تو را در هر کجا پاینده باشد. تو میراث خواهی دانشی پدر گیر، همه رنج و عمل را از هنر گیر. بهره گیر از دانش و علم لحظه، میوه آرد نم نهالی باغ تو. دان شفا بخش ملهمی گردد زمان، دور سازد دان ز جسمت داغ تو. دانش آموزد به تو آموزگار، بهره بخشد تو را در روزگار. این جهان با دانشت خواهی شناخت، تار موسیقی چکش خواهی نواخت. دانش آموزی تو را دانا کند، شخصی نیکو و بسی والا کند. میوه تلخ پخته و شیرین شود، دشمنانت سوخته و غمگین شود. دانشی تو هر قدر افزون شود، نور ریزد بر رخ و گلگون شود. دان ز دانش بهره گیری جوان، آبروی تو فزاید آن زمان. بی هنر را نور نیست در روی او، آب ننوشد مخلصان از جوی او. دانش افزاید به تو گر آبرو، بین مردم باشی تو مردی نکو. دانشی تو تاج بخشد بر سرت، دان خردمند می نشیند در برت. تو با دانش بیارایی سخن را، بسازی رام مرغانی چمن را. زی استادت بگیری دانش فراوان، شوی این لحظه تو غالب میدان. بیارایی دلی خود گر به دانش، بگیری لحظه بهره ز خوانش. علم طلب کن هر کجا باشی پسر، می شوی آگه مدام از بحر و بر. علم نمی گوید تو پیری یا جوان، سحر دل را دائما دارش نهان. گر تو باشی صاحبی عقل و تمیز، آن بزرگانی سخن دارش عزیز. غافل منشین و دانش آموز، هر لحظه چراغ دل برافروز. خرد پادشاه عمر است و نکو نام، ذکی لفظ و ذکی گفتار خوشنام. نشانی خیرت این گفتار نیکوست، نشانی خیرت این رفتار نیکوست. بدان سغدی توار را از نشانه، نشانی خیرت این پندار نیکوست. نگاهی مهر انگیز از تو ماند، همان خام میوه را با شوق پزاند. بدان پنداری بد بر تو نزیبد، همان گفتاری بد بر تو نزیبد. نشینی بین آن با خاطری شاد، همه رفتاری بد بر تو نزیبد. خرد از یک نشان خوب انسان، عزیز و معتبر چون برده نان. خرد را گردشانی بر تو بینم، گلی خوشبوی باغ گردی بچینم. بیایم با همان خاطری شاد، کمی پهلوی تو با ذوق شینم. تو در راهی خرد بر شب گذار پا، فروزان مانی چون شمعی نورافزا. خرد چون یک نهال است و شنانی، کشی زحمت بوایه گر رسانی. ثمر بخشد به تو ای آدمی زاد، پزد چون میوهش بر شخص چشانی. خردمندی بدان این آبرو است، خردمند هر کجا شخصی نکو است. خرد را پاس دار و از پیش رو، بی هنر دان از خرد دور از پسر. این چنین شخص را تو همراهت نبر، به هر جا شخصی عاقل پا گذارد. بدان باران مهر آنجا ببارد. به دانایان دور محنت دوچند کن، درخشد روی تو چون مهر گردون. همان طفلی که عاقل اصل و دانا، ز پیری جاهل و نادان بود به.
سعادت این نشانی عاقلان است، خیانت این نشانی جاهلان است. اگر 40 ساله ای و عقل نداری، ز تو آن طفلی با عقل خوبتر و به. تو با دانا نشینی لحظه ای چند، خلاص کردی همان لحظه تو از بند. دان که عقل آرد تو را بر پای تخت، سازد آزاد تو را از روزی سخت. اگر به عقل قوت ببخشد هر زمان، مهر به هم بندید مدام ای آدمان. ز دوست نادان دشمنی دانا به، از دوست بی زبان کتاب خوانا به. پا گذارد گفت خردمند با نشان، حرمتش کن تا توانی ای جوان. زبان برنده همچون تیغ شمشیر، تو پیش از هر سخن خود را به دست گیر. آدمان با هم برادر گشتند، هر قدم دوستار خواهر گشتند. مهر بخش بر طفل نوزاد دائما، حرف خوش بر درد او بخشد دوا. مهربانی یک نشانی عادلی است، ظالمی دان یک نشانی جاهلی است. صلح جویی کار خیرتمند بود، صلح ناخواه دائما در بند بود. ظالم و عادل بدانید آدم است، آن یکی بالا روان و سرخم است. دلآزاری مکن در بین مردم، بسازی این زمان تو راه خود گم. ستمکار هر کجا آزرده گردد، فتد بر دست کس او مرده گردد. چو بینی ظالم است در رو برویت، بیاد دار این زمان فعلی نکوید. زن و مادر اگر قدرش ندانی، سری هر یک قدم تو در بمانی. در آن جایی که عدل صاحب مکان است، در آن جایی که عدل صاحب مکان است، همه مردم عجایب مهربان است. دو مادر را همیشه حرمتش دار، یکی مادر تو را زاد و کلان کرد. دیگر جا داده در آغوش با شوق، بخواند و تو را صاحب مکان کرد. توبه کردن خصلتی نیک است و خوب، راه دیگر کردن تو را آید بکار. توبه کردن خصلتی نیک است و خوب، راه دیگر کردن تو را آید بکار. بودی کج رفتار و گشتی از رهت، راه خوبی زندگی بر دست بیار.